سلام بر شما. روز شنبهتون خوش. یک متنی رو میخوام بخونم، نوشته ای از علی خسروانی در ایکس که توضیحی داده درباره یک کاری که کرده. این کار مورد انتقاد و تمجید تو امان قرار گرفته و خیلی بحث برانگیز شده. میخوام که نظر شما رو بدونم که این کار درستی بوده که انجام داده یا نه. چی میگه؟ میگه یه موبایل قاب حدود 1 سال و نیم پیش همه رو آسی کرده بود. محدوده شریعتی از 50 متر پایین تر از اتوشناس، تقریبا روبروی شهر کتاب مرکزی، تا سراح معلم روزی نبود دو سه تا از کیف ها و موبایل ها رو نزنه. جوری شده بود که ما مراجع یا مشتری رو جلوی پیاده رو و عرض خیابون همراهی میکردیم یا همزمان با آدرس دادن به اونها هشدار میدادیم موبایل و کیف دستت نباشه چون میزنه. 110 و پلیس هم آسی شده بودند. از بس مقال باخته ها زنگ میزدن و شکایت. هر هفته موبایل یکی از پرسنل رو، یکی دو تا مشتری و مراجعه کننده رو میزد و کار رو مختل کرده بود. دوربین های بیرون رو تنظیم کردم. فیلمش رو چند بار دیدیم. تقریبا میشناختمشون. یک جوان حدوداً 35 ساله، یک قد متوسط، با یک موتور شبیه باجاج. گاهی تنها بود، گاهی طرح داشت. شلوار جین یا کتون سبز می پوشید با تیشرت های شیک رنگی. یک روز حوالی ساعت هایی که بیشتر آفتابی می شد، یعنی 11 و نیم تا 14 و نیم اوج کارش بود، از جلوی بانک ملی تا سراح معلم وایساده بودم. جلوی شیشه نمایشگاه دیدم آروم داره این ور اون ور رو رصد میکنه، میره بالا. رفتم بیرون، صداش کردم آقا جان، دست تکون دادم، با اشاره وایساد. رفتم سمتش. همینجور که نزدیکش می شدم متوجه شدم اون هم دستش با یک موتور دیگه داره میاد سمت ما. سعی کردم با لبخند بر چهره و زبان بدن و حرکات دست فضا رو دوستانه نشون بدم که موفق هم شدم. رفیقش با فاصله ایستاد. رفتم بهش بدون مقدمه گفتم مشتی، تو کسب و کار ما رو خراب کردی. آبرومون هم جلو مشتری ها و رفقا میره. هر کی میاد پیش ما بیگوشی برمیگرده. خدا رو خوش نمیاد. این کارمندای ما با بدبختی موبایل قسطی میخرن، میزنی میبری. بابا بیخیال شو. هیچی نمیگفت، انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. انکار هم نمیکرد. خونسرد تو چشمای من زل زده بود ولی چهرهش استرسی نداشت. ریلکس بود. یه خب حالا که چیه خاصی تو نگاهش بود. با لحن طلبکاری گفت چیکار کنم؟ خب من که قبلا راجع به پلن حل مشکل ساعت ها فکر کرده بودم و میدونستم از هیچ راه دیگه ای به نتیجه نمیرسم، سریع بسته پیشنهادی رو گذاشتم روی میز. گفتم داداش، ما چقدر بدیم به یه 4 راه بریم بالاتر، بی خیال این 150 متر بشی. انگار اونم اهل معامله بود. یه مکس کوتاهی کرد و گفت چقدر راضی؟ نظرم 5 بود ولی گفتم 10 تومن. پیش خودم فکر کردم اینجا جای فنون مذاکره و چک و چونه نیست. باید یه چیزی بگم گوشت لای دندونش بشه لااقل. حالا مد نظر داشته باشید کل این محاوره و مذاکره قصه 2 الی 3 دقیقه هم نشد. خلاصه گفتم 10 تومن. با رضایت برو یه اسکاپ بالاتر. با دست اشاره کرد اون رفیقش که با فاصله ایستاده بود. با موتور اومد کنارش. گفت از فردا مایی 10 تومن بیا از این آقا بگیر. منم دیدم که کار رو داد دست وردست. سریع به یکی از بچه ها که از پشت شیشه نمایشگاه با چشمهای از تعجب وق زده بیرون نگاه میکردن اشاره کردم اومد جلو. گفتم امرالله، من بودم نبودم این داداشمون اومد از لاعلاجی به گربه گفتم خانم باجی 10 تومن بهش بده. خلاصه همونجا قرارداد شفاهی منعقد شد. حرف با سند برابر شد. جمع شد. سفره موبایل قاپی از اون محدوده مورد نظر جمع شد که شد. یکی دو بارم بیشتر نیومدن پول بگیرن ظاهرا. پول بی زحمت براشون افت داشته و یا دستگیر شدن، نمیدونم. خلاصه ولی آدمای خوشقولی بودن انصافا. حالا جدیدن یه دل دزد ضبط و زاپاس پیدا شده. اینم باید شناسایی کنم ببینم چی کار است. به این 3 یا بیشتر پیشنهاد نمیدم. قبول نکرد بذار خمشه، زاپاس کول کنه تا بگیرنش. چشمش کور. نظرتون چیه؟ آیا چنین کاری کار درستیه؟ کاری به لحاظ اجتماعی، به لحاظ اخلاقی، به لحاظ کسب و کار، به هر لحاظی که فکر میکنید نظرتون رو درباره این موضوع برام بنویسید اگر تونستید، یا بیاین که دربارش توی کامنت ها امروز حرف بزنیم. محمد جرجندی یک فعال عرصه جرایم سایبری در رابطه با قمار، در رابطه با کلاهبرداری‌های پانزی، درباره این چیزها معمولا پیگیری میکنه و در خیلی از زمینه ها هم پیگیری های ارزشمندی داشته. یکی از پیگیری های اخیرش هم درباره پدوفیلی ها
در تلگرامه که خیلی خیلی کار ارزشمندیه. اما یک توییت امروز کرده که یک مقداری میتونه سوال برانگیز باشه، یعنی حداقل برای من که سوال برانگیز بود. ماجرا اینه که پریشب تقریبا دیروز صبح یک بیانیه رسمی رو دوروف رئیس و مدیر تلگرام منتشر کرد بعد از مدت‌ها که از در واقع چند روز، نزدیک یک هفته که از بازداشتش در فرانسه میگذشت و بالاخره شروع کرد حرف زدن. امکانات تازه تلگرام دیروز عرضه شد، یه تعدادی تغییراتی کرد و اینها و خب سعی میکنم به تقریبا همش بپردازم الان. اما بیانیه رسمی که حالا مرور میکنیم با هم که منتشر شد، حالا این محمد جوجندی اومد نوشت که بیانیه رسمی دروف چند تا نکته‌ای که گفته بودم رو تایید کرد. یک، ایران و ایرانی اهمیتی ندارد. دو، مدیریت محتوای مجرمانه از دست این شبکه خارج شده است. سه، تلنگر فرانسه و بهبود روش‌های کنترلی تلگرام در آینده در نهایت به نفع ایرانی‌ها هم خواهد شد. چهار، ایرانی به مطالبه ببخشید به مطالبه به جای بوق مالی بپرداز. حالا به جای بوق کلمه اینو میشه که خب روم نمیشه بگم. معنی پاچه خانم میده. حالا بیانیه رو میخونم براتون ببینید آیا واقعا همچین استنباطی میکنید یا برعکس. این استنباط من که کاملا برعکسه، چون که درباره خواسته های دولت ایران از خودش و به نوعی پایداری تلگرام در برابر خواسته های این دولت ها صحبت میکنه، درباره خواسته های مختلف صحبت میکنه. شما ببینید آیا استنباطتون بی اهمیت بودن ایرانیه؟ آیا مثل من فکر میکنید برعکسه در واقع و داره اتفاقا برای مخاطب کاربر ایرانیش یک جور قوت قلب سعی میکنه باشه؟ میگه که از همه شما برای حمایت و محبتتون ممنونم. ترجمه ایه که از روی متن انگلیسیش در واقع نوشتم. ماه پیش بعد از رسیدن به پاریس به مدت 4 روز توسط پلیس مورد بازجویی قرار گرفتم. به من گفته شد که ممکنه به دلیل استفاده غیرقانونی دیگران از تلگرام شخصا مسئول شناخته بشم، زیرا مقامات فرانسه پاسخی از تلگرام دریافت نکرده بودند. این موضوع از چندین جهت شگفت انگیز بود. یک، تلگرام در اتحادیه اروپا نماینده رسمی دارد که درخواست‌های اتحادیه اروپا رو دریافت و به اونها پاسخ می‌دهد. آدرس ایمیل اونها مدت هاست که برای هر کسی در این اتحادیه اروپا عبارت آدرس تلگرام در اتحادیه اروپا برای مجریان قانون را جستجو کنه به طور عمومی در دسترسه. دو، مقامات فرانسوی راه حل‌های متعددی برای ارتباط با من جهت درخواست کمک داشتند. به عنوان یک شهروند فرانسوی، تا جایی که می‌دونیم شهروندی امارات، روسیه و فرانسه و شاید جاهای دیگه هم داره. به عنوان شهروند فرانسوی مهم بودن اون در واقع درخواست مکرر کنسولگری فرانسه در دبی شاهدش بودم. مدتی پیش وقتی از من خواستند شخصا به اونها کمک کردم تا یک خط ویژه با تلگرام برای مقابله با تهدیدات تروریسم در فرانسه برقرار کنند. 3. اگر یک کشور از یک سرویس اینترنتی ناراضی باشد، روش معمول شروع یک اقدام قانونی علیه خود سرویس است. استفاده از قوانین مربوط به دوران پیش از تلفن‌های هوشمند برای متهم کردن یک مدیرعامل به جرایم انجام شده توسط اشخاص ثالث در پلتفرمی که او مدیریت می‌کند رویکردی اشتباه است. ساخت فناوری به خودی خود به اندازه کافی دشوار است. هیچ نوآوری نمیخواد ابزار جدیدی بسازه که اگه بدونه ممکنه که به دلیل استفاده از اون یا سوء استفاده احتمالی از اون شخصا مقصر شناخته بشه. برقراری تعادل مناسب بین حریم خصوصی و امنیت آسان نیست. باید قوانین حریم خصوصی رو با الزامات اجرای قانون و قوانین محلی رو با قوانین اتحادیه اروپا سازگار کنید. همچنین باید محدودیت‌های فناوری رو در نظر بگیرید. به عنوان یک پلتفرم شما می‌خواهید به فرآیندهایتان به صورت جهانی منسجم باشه، در حالی که اطمینان حاصل کنید که در کشورهای با قوانین ضعیف مورد سوء استفاده قرار نمیگیره. حالا ما متعهد به همکاری با نهادهای نظارتی برای یافتن تعادل مناسب بوده ایم. بله، ما به اصول خود پایبندیم. تجربه ما از مأموریت ما برای حفاظت از کاربرانمان در رژیم‌های به قول او استبدادی شکل گرفته، اما همیشه آماده گفتگو بودیم. گاهی اوقات نمیتوانیم با تنظیم کننده های مقررات یک کشور بر سر
تعادل صحیح بین حریم خصوصی و امنیت به توافق برسیم. در چنین مواردی آماده ترک اون کشور هستیم. ما این کار را بارها انجام داده ایم. وقتی روسیه از ما خواست کلیدهای رمزنگاری رو برای نظارت ارائه کنیم، ما امتناع کردیم و تلگرام در روسیه ممنوع شد. اینجا درباره ایران صحبت میکنه. میگه که وقتی ایران از ما خواست کانال‌های معترضان صلح طلب رو به قول اون مسدود کنیم، ما امتناع کردیم و تلگرام در ایران ممنوع شد. ما آماده ایم تا بازارهایی که با اصول ما سازگار نیستند رو ترک کنیم، زیرا هدف ما پول نیست. ما با نیت خیر و دفاع از حقوق اساسی مردم، به ویژه در مکانهایی که این حقوق نقض می شود، فعالیت می کنیم. این به این معنا نیست که تلگرام بی‌نقص است. حتی اینکه مقامات می توانند در مواردی جایی که باید درخواست‌ها رو ارسال کنند هم دچار سردرگمی بشن، چیزیه که ما باید بهبودش بدیم. اما ادعاهای برخی رسانه‌ها مبنی بر اینکه تلگرام به نوعی یک بهشت آنارشیستی کاملا نادرست است. ما روزانه میلیون‌ها پست و کانال مضر رو حذف می‌کنیم. گزارش‌های شفافیت روزانه منتشر می‌کنیم، مانند این و اون که لینک داده. ما با سازمان‌های غیر دولتی خطهای مستقیم داریم تا درخواست‌های فوری تعدیل رو سریعتر پردازش کنیم. با این حال میشنویم که برخی معتقدند این کافی نیست. افزایش ناگهانی تعداد کاربران تلگرام به 950 میلیون نفر باعث مشکلاتی شد که سوء استفاده مجرمان از پلتفرم ما رو آسان تر کرد. به همین دلیله که هدف شخصی من اینه که مطمئن بشم که ما در این زمینه به طور قابل توجهی بهبود می‌یابیم. ما قبلا این فرآیند را به صورت داخلی آغاز کردیم و به زودی جزئیات بیشتری درباره پیشرفت‌هایمان رو با شما به اشتراک خواهیم گذاشت. آیا استنباط شما اینه که برگردیم به همون اتفاق نوشته قبلی آقای جورج اندی و استنباطایی که کرده بود؟ چی نوشته بود؟ نوشته بودش که یک، ایران و ایرانی اهمیتی ندارد. دو، مدیریت محتوای مجرمانه از دست این شبکه خارج شده است. سه، تلنگر فرانسه و بهبود روش‌های کنترلی تلگرام در آینده در نهایت به نفع ایرانی‌ها هم خواهد بود. این البته موافقم باش. چهار، ایرانی به مطالبات بپرداز جای پاچه خاری. نظرتون درباره این چیه؟ درباره تلگرام خبرها بیشتر از ایناست، در ادامه براتون توضیح میدم. یوتیوب یک امکانی داره که من خب تقریبا یک هفته است که دارم مرتب ازش استفاده میکنم. امکان فصل بندی و بخش بندی کردن ویدیو. تو انگلیسی که خب فرق میکنه، اتوماتیک همین کار انجام میده، اما توی فارسی دستی باید تعیین کنیم که تعیین میکنم که مثل فهرست روزنامه مجله است که هر کدوم دقیقه چند شروع میشه یا نمیشه. شما اگه مثلا به نظرتون اومد که چقدر دارم روده درازی میکنم توی زمینه ای، یا به نظرتون یک موضوع جذاب نبود یا نمیخواستن اصلا گوش کنید و میخواستید موضوع بعدی رو گوش کنید یا ببینید، میتونید از توی دیسکریپشن یا توضیحات یا بستگی اینکه رو موبایل باشید یا روی کامپیوتر، معمولا زیرش میاد یا سمت راست تصویر در واقع تکه تکه های ویدیو هست که میتونید اون موضوع خاص رو انتخاب کنید و برید اونو فقط نگاه کنید، یا موضوع خاصی رو بپرید یا برگردید عقب یا دوباره بشنوید یا هر کدوم از اینها. یه کار دیگه هم کردم، در واقع نمیدونم چرا تا حالا نمی‌کردم. از کانال هایی که اسم برده میشه توی ویدیو، مثلا کانال پارسی، کانال آزاد، تلویزیون من و تو، حرف نو، نمیدونم فلان بهمان، همه اینها، چالنگی، نمیدونم ایرج مصداقی، اینها هر وقتی از هر کدوم اسم ببرم مثل یه جور پاورقی توی دیسکریپشن یا توضیحات لینک اون کانال رو هم میذارم که دسترسی به اون کانال برای شما وقتی میخواید دسترسی داشته باشید و برید ببینید راحت تر باشه. حالا منابع صحبت خام رو هم میتونم بذارم اگه فکر میکنین بهتر و کاربردی تره. یعنی مثلا اگر درباره توییت محمد جرجندی یا توییت علی خسروانی یا درباره یک موضوع دیگه راجع به یک فیلم دیگه صحبت میکنم یا سریال یا هر چیزی، لینک مربوط به اونها رو هم میتونم توی دیسکریپشن یا توضیحات بذارم. ببینیم که چی باب سلیقه شماست و بهتره که کدوم کار رو بکنیم، مثلا لازم هست نیست، چطور باشه، خوبه یا نباشه. برام این رو هم اگر دوست داشتید افتخار بدید و نظرتون رو بنویسید. بعد از انتشار اطلاعیه پال دوروف درباره این ماجرا، درباره اتهاماتی که بهش وارد شده بود درباره مواد مخدر، پولشویی، پورنوگرافی کودکان و همه اینها، حالا یک سری تغییرات در لحن، در بیان و امکانات تلگرام داره داده میشه که
به نظر میرسه یک جورهایی عقب نشینی هم اگر نباشه تقویت سیستم نظارتیه. کاری که کرده اینه که اومده و مثلا امکانی رو که مربوط میشه به افرادی که در نزدیکی شما هستند پیدا کنید برداشته و خب توجیه کرده که تعداد کمی ازش استفاده میکردند. بعد میگه که درصد خیلی کمی از کلاهبرداران هستند که از بخش مدیا یا عکس ها و اینها در اون سرویس تلگراف که یه جور صفحه وبلاگ نویسی بود سوء استفاده میکردند. به خاطر همین این بخشش رو هم حذف کردند. به جاش امکانات اقتصادی ماجرای مقدار زیاد شده. مثلا شما امکان ساخت فروشگاه رو حالا بهتر خواهید داشت. امکان اینکه بتونید از امکانات خود کانال استفاده کنید برای که استارز که یک جور ژتون، یک واحد پولی داخلی تلگرامه، به هم دیگه بدید بیشتر میشه. و بعد حالا تا الان میتونستن اعضای یک کانال بیان و به اون پست ها به کانال اینها استارز بدن. حالا یک مدیر یک کانال تلگرامی هم میتونه بیاد و استارز رو تقسیم کنه و بین کاربران خودش در واقع تقسیم کنه. بعد حالا کاربران و اون فرد میتونن توی بوست کردن و تقویت کردن اون کانال و حالا امکان استوری گذاشتن و اینها با هم مشارکت بیشتری داشته باشن. از طرف دیگه خب فروشگاه و این چیزا خیلی راحت تر شده. سایت ساز در روی تون چین، اون سرویسی که هست، خیلی راحت تر داره میشه و ابزارهای دیگه ای که ارائه میشه. در کنار اینها که اون بازی مربوط به تپ تو ارن یا کلیک کن پول در بیار که همستر و داگز و حالا پیکز و نمیدونم اینا هم هست، هی داره هر روز تقویت میشه، سرویس های تازه ارائه میشه و اینها. اینجا با چند تا کار میتونیم بکنیم. یکی اینکه ازتون دعوت میکنم حتما توی کانال تلگرامی بیاین حاضر باشید. در واقع تمام اطلاعات و ترندها و اینها رو ما در طول روز با هم اونجا پیگیری میکنیم، اضافه بر مطالبی که شب میاد روی کانال. یه وقتایی هم پیش میاد که بعضی از این خبرهای اولیه خام رو روی اون میذاریم. پادکست هم که جدا دستگرمیه که این هفته دستگرمی میریم و از هفته بعد کارش رو خیلی جدی امیدوارم بتونم شروع کنم و خیلی خوب پیش ببرم. الان توی کست باکس تعداد سابسکرایبر ها داره یواش یواش زیاد میشه. کانال هم کامنت هم گذاشته بودین تو دوستان که خیلی ازتون ممنونم. بحث بعدی اینه که مثلا ما میتونیم بیایم و حالا جدای اون حمایتی که بعضی از دوستان هم میکردند از کانال با تقدیم استارز به عنوان یک حمایت، یک جور دستخوش روی کانال تلگرام، حالا میشه پست هایی رو ارائه داد که در واقع برای افرادی که عضو ترند ارائه بشه. یا مثلا حالا مثال دارم میزنم روی کانال تلگرام خودم، اینکه در واقع بر اساس یه سری سازوکارهایی که پیدا کنیم، حالا مسابقه نمیدونم یا اطلاعات عمومی یا هر چیزی یا تست یا هر چیزی، بتونیم در واقع یک مقداری مبادله کوین داشته باشیم بین خودمون. یه کار دیگه هم که در کنار این میتونیم انجام بدیم اینه که بیام و این بازی دیفای یک سرویس مالی نامتمرکزه که توی این سرویس مالی نامتمرکز در واقع همه چیز بر بستر چین، این بلاک چین شکل میگیره مثل بیت کوین و این چیزها، ولی روی سیستم تون. اخبار مربوط به این رو از یک طرف و معرفی سرویس های تازه، اینکه چجوری بیایم همگی با هم توانمندتر بشیم روی تلگرام با این سرویس جدیدی که با وب 3 و اینها سازوکار پیش میره. و از طرف دیگه مثلا USDT تون چین، USDT یه جور استیبل کوینه، یه جور ارزهای سکه هاییه که قیمتش خیلی تغییر نمیکنه، بالا پایین نمیره، مثل تتر که خب USDT اسمش. این روی سرویس های مختلفی فعاله و روی سرویس های مختلف معمولا حالا روی ترون یا روی اتریوم اکتیوه. روی این دوتا هزینه سوخت انتقالش زیاده عمدتا. روی این سرویس تون ظاهرا قراره این به کمترین حد ممکن برسه و از همه نظر به صرفه تر خواهد شد. 950 میلیون کاربر که حالا رسیده به اینکه 10 میلیون نفرشون به صورت تلگرام پریمیوم دارن استفاده میکنن و امروز هم اعلام شد این امکان. حالا خدمات خیلی زیادی خواهند داشت و توی این اکوسیستم مبادلات مالی، مبادلات کالا در واقع تبادل کالا با کالا، کالا با
کوین با در واقع طلا چرا میگم کالا با کوین، کالا با تون در واقع یک بخشی از کوین ها. و حالا همین استارز و اینها خیلی رونق میگیره و خودش یک دانش تازه است. اگر فکر میکنین جالبه، من میتونم اخبار و رویدادهای این لینک در واقع برنامه های معتبری که حالا دوستان هستن که کارشناس ترن و میتونن در اختیارم بذارن، اونایی که کلاهبرداری نیست عمدتاً و خالی بندی نیست، به قول معروف اسکم نیست و اینها رو بیایم و روزانه روی صفحه تلگرام منتشر کنیم. یا حتی توی ویدیو اگر فکر میکنید با این سیستم فصل بندی این امکان هست که محتواهایی رو هم داشته باشیم که شما اگر دوست نداشتید از روش میتونید بپرید، میتونیم در واقع محتوای متنوع تری رو عرضه کنیم و با هم در میون بذاریم که خیال من راحت باشه دیگه. چون یک روزنامه رو که همیشه همه نمیخواد بخونن، میپرن جلو، میرید صفحه ورزشی، برمیگردید صفحه گزارش، بعد میایین اینجوری تا میکنین جدول حل میکنید، دوباره میرید صفحه اول، ادامه صفحه آخر. یک همچین قالبی رو میشه توی ویدیو داشت. یعنی من توقع ندارم واقعا که شما همه مطالبی که در طول روز ارائه میشه رو پیگیری کنید و همون علاقمندی های من رو داشته باشید. اما این آمادگی رو دارم که طور اینها رو بچینم کنار هم که تقریبا تمام علاقمندی های روزانمون رو، تمام که حالا یه مقدار اغراقه، بخش زیادی از علاقمندی های مفید روزانه رو بتونیم اینجوری با هم پیگیری کنیم. نظرتون رو برام بنویسید تا بریم سراغ اخبار و ایده های بعدی امروز. مهران مدیری یک برنامه شروع کرده بود به اسم گلیاپوچ در فیلیمو، پلتفرم آنلاین ایرانی مجاز که خب به خاطر همکاری نیک یوسفی، یکی از چهره های 1401، خیلی هم مورد انتقاد قرار گرفت همکاری او با مهران مدیری و اینا. اما حالا یک محصولی هم ارائه کردند که این محصول داره تبلیغ میشه و یک بسته بازی همراه با کارت و تاس و اینجور چیز هاست که باهاش مردم در واقع میتونن همون بازی رو که توی این رئالیتی شویی که داره پخش میشه میکنن، خودشون به صورت گروهی بازی کنن. حالا این بازیه ظاهرا داره پرفروش میشه، هنوزم خیلی تبلیغات عمومی گسترده‌ای شروع نشده، ولی یه سری کمپین هایی رو تو اینستاگرام در پیش گرفتن که این بازی رو دارن حالا مطرح میکنن که گل بکنه. سریال زخم کاری افتان و خیزان داره میره جلو و خب قسمت 13 این هفته پخش شد و با قسمت 13 میشه گفتش که در اواخر دیگه فصل 3 به سر میبریم، چون بعضی از شخصیت ها حذف شدن دیگه از داستان و شخصیت هایی که موندن اونقدر زیاد نیستن که فکر کنیم که حالا این سریال ادامه داره. سریال داریوش هم باز با همون خط صافی که داره در پیش گرفته بود داره پیش میره و به نظر من سریال بدی نیست. اما باز بخوایم بگیم که خبر مهم این هفته چیه، یه خبر مربوط به اومدن فیلم سینمایی تمساح خونیه که اکران شد در تلویزیون. یک کمدیه که جواد عزتی ساخته، همون مالکی سریال زخم کاری، و به نظر میرسه که امروز دیدمش. با اون گارد منفی که دارم نسبت به این محصولات کمدی این روزها که چقدر به نظرم دستمالی شده هستند، این اونقدر بد نبود و حتی یه جاهایی خوب هم بود. یعنی جدای این که حالا یه سری چهره‌های تکراری میبینید، همون چهره‌هایی که در واقع توی زخم کاری و این ور میبینید عمدتاً، و خیلی هم شاهکاری نیست، اما داستان کلیشه‌ای داشت که داستان کلیشه‌ای نه به معنی منفی، به معنی مثبت، که روتین بود و از صدا بد استفاده نشده بود. صدا بردارش خیلی خوب بود، مثلا من با یک هدفون جدیدم که تست کردم، یه جور سیستم مثل دالبی اسپیس، یک هستش اسپیشیال یا همین چیزی، یه سرویسی که مثل دالبی تو سینما عمل میکنه و دیدم که اولین فیلم ایرانی بود که من دیدم این مدت که سیستم صدا برداریش اونو ساپورت کرد و از این نظر هم خب خیلی با ذوق و شوق بیشتر نشستم نگاه کردم. ولی جدا این یک کلیشه است، یک کلیشه فقیر و غنی، یک کلیشه مافیایی، یک کلیشه عشق، رابطه، حسادت، دلهوره و همه اینها. اما فیلم برداریش یه جاهایش خوب بود، مثلا صحنه های خیابانی که داره،
صحنه ها تنوع داشتن، داستان شاهکار نیست اصلا، ولی کمدیش به جز حالا بعضی از استعاره های جنسی که هستش توش، کمدی موقعیت بود بیشتر تو کمدی اه، لجن، سرایی در دیالوگ، چیزی که تو خیلی از سریال های و فیلم های دیگه میبینی، فیلم های کمدی که وجود داره، مثلا سریال چه میدونم نیسان آبی، نمیدونم فلان این چیزا، اه، یا اون یکی لیورپول بود، چی بود، منچستر یونایتد، لیورپول هم چیزی بودش یادم نیست. ام، اگر بیکار بودید ببینید، ولی توصیه کاملی نمی کنم. یک سریال دیگه ای هم قراره از جمعه هفته آینده، یعنی همین 5 روز دیگه پخش بشه به اسم گردن زنی، که سامان مقدم فیلم ساز پشت اونه، کارگردانشه، تهیه کنندش علی قربانزاده است. اگه یادتون باشه اون فیلم سیاه و وحش رو نمیدونم اینا که قدیما در دهه 70 اکران میشد و اون زمان چهره ای شده بود واسه خودش، و البته سال بالایی همرسه منم بودش، به خاطر همین خیلی من بیشتر یادمه، ممکن شما اونقدر یادتون نباشه. و توش هم افرادی مثل الهام پاونژاد و اینها قراره بازی کنن. تبلیغات شروع شده و ظاهرا اگه بد قولی نکنن از همین جمعه‌ای که میاد پخشش شروع خواهد شد. من اخبارش رو با شما در میون خواهم گذاشت. یک سخنرانی از عباس میلانی منتشر شده، مورخ سابقا خب چپ، که قبل از انقلاب هم تصاویرش توی همین 1 سال گذشته منتشر شد، که در یک دادگاهی حضور داشت و به نام عباس میلانی اه، تبریزی یه همچین چیزی. و خب بعدها معمای شاه رو نوشت، معمای هویدا رو نوشت، فیلم کتاب شاه رو نوشت، و حالا درباره رضا شاه و یه جور مقایسه تطبیقی حرف میزنه. نکاتش رو براتون آوردم. مورد اول اینه که درباره مقایسه مشاوران فرهنگی دوره رضا شاه با مشاوران فعلی میگه که 100 سال پیش مشاوران فرهنگی مملکت فروغی و قزوینی و تقی‌زاده بودند، در حالی که امروز خب افرادی که هستند قابل مقایسه با اونها نیستند. درباره نظارت استصوابی و به قول اون تقلب در انتخابات صحبت میکنه. مورد دوم میگه که تحت نظارت استصوابی یک نفر برای بقیه تعیین میکنه که خب طبق نظر اونها اعمال بشه. مورد سوم درباره رضا شاه و دستاوردهای فرهنگی حرف میزنه. میگه با حفظ زبان فارسی، تغییر نام نهادهای دولتی، تأسیس دانشگاه و ایجاد فرنگستان زبان، نقش کلیدی در توسعه فرهنگی ایران ایفا کرد. مورد بعدی درباره تأثیرات تاریخی و تلاش‌های رضاشاه. میگه رضاشاه به حفظ و توسعه هنرهای ایرانی، صنایع دستی و معماری سنتی علاقمند بود و در تلاش بود که فرهنگ ایرانی رو حفظ و ارتقا بده. مورد پنجم توسعه سیاسی در زمان رضاشاه، چیزی که معمولا خیلی از اون انتقاد میشه. اما عباس میلانی میگه توسعه سیاسی در دوره رضاشاه فقط به معنای تشکیل حزب و فعال سیاسی نبود، بلکه شامل ورود زنان به جامعه، اصلاح نظام آموزشی و خروج افراد معمم از اونجا و ایجاد دانشگاه بوده. ششمین مورد جایگاه و میراث رضاشاه در تاریخ. میگه تبلیغات منفی علیه او توسط چپگرایان و مذهبیون باعث تخریب تصویر اون شده، اما نقش اون در حفظ و توسعه ایران در طول زمان به باور عباس میلانی روشن شده. مورد هفتم راه آهن سراسری و اهمیت اقتصادی و اجتماعی اون. ساخت راه آهن سراسری توسط او نه تنها باعث تحرک اقتصادی و اجتماعی شد، بلکه به عنوان بخشی از هویت ملی ایران در نظر گرفته میشه. مورد هشتم انتقادها از اونه و دفاع از او از طرف عده دیگه. میگه هرچند برخی منتقدان به محدودیت‌های سیاسی رضاشاه اشاره می‌کنند، اما دستاوردهای او در زمینه توسعه فرهنگی و اجتماعی به باور من به طور قابل توجهی مورد تحسین قرار گرفته. از طرف دیگه یک مناظره‌ای درباره توسعه ایران بین کمال عطاری و فرهاد نیلی برگزار شده. توش درباره مفهوم توسعه صحبت میشه، فرآیندی که توی اون سطح بهره‌مندی انسان‌ها بهبود پیدا میکنه و این بهبود باید پایدار و بر اساس انتخاب خود افراد باشه. مورد دوم که مورد بحث قرار گرفته لزوم اجماع نخبگانیه. برای رسیدن به توسعه ابتدا باید یک توافق نخبگانی شکل بگیره که به یک توافق اجتماعی برسه. مورد سوم رابطه دشمنی و توسعه است. بیان میشه که توسعه با دشمنی امکان پذیر نیست و نیازمند رویکردهایی مبتنی بر همکاریه. مورد چهارم ایدئولوژی و توسعه است.
کمال اطهاری به این اشاره میکنه که نگاه‌های ایدئولوژیک در ایران مانع توسعه شدن و باید از اونها عبور کرد. مورد پنجم، الگوهای توسعه های متفاوته. نیلی به تفاوت میان الگوهای توسعه جهانی و ضرورت تعریف یک الگوی مناسب برای شرایط خاص ایران اشاره میکنه. اهمیت نهادها مورد ششم. بحث میشه که نهادهای اجتماعی و سیاسی مثل بازار و دولت نقش مهمی در توسعه دارند و باید هماهنگ شوند. هفتمین مورد، دولت توسعه بخش. کمال عطاری تاکید میکنه که دولت باید نقشی فعال در توسعه داشته باشه، به ویژه در دوران کنونی که به عنوان دوران پساصنعتی شناخته میشه. هشتمین مورد، پاسخ به بحران هاست. هر دو نفر بر این نکته تاکید دارند که باید برنامه‌های روشنی برای مواجهه با بحران‌های کنونی و زیست پذیری آینده ایران تدوین بشه. مورد نهم، نقش بازار و دولت که بحث بر سر اینکه چه میزان از امور باید به بازار سپرده بشه و دولت در چه زمینه‌هایی باید مداخله کنه با هم بحث میکنن. و آخرین مورد، دهمین مورد، بهره‌مندی فردی و جمعی. توسعه هم در سطح فردی و هم در سطح گروهی و جمعی اهمیت داره و باید به بهبود کیفیت زندگی مردم در هر دو سطح پرداخته بشه. این خلاصه و چکیده و لب صحبت‌هاییه که در این مناظره بین این دو شخص در رسانه آزاد صورت گرفته. ظاهرا هم اون مشکل دیروزی خیلی حاد نبوده و بحثی که بر سر ریپورت شدن و اینها هست خاتمه یافته، چون دیگه دربارش صحبتی نکردن. خب، از ماجراهای سرگرمی و ایران و اینها یه لحظه دوباره بریم تو تکنولوژی، البته مرتبط با ایران، و بریم سراغ هم ایلان ماسک هم کاخ سفید. رویترز گزارش داده که کاخ سفید به منظور متقاعد کردن شرکت‌های بزرگ تکنولوژی برای ارائه پهنای باند بیشتر به ابزارهای دور زدن سانسور دولتی اینترنت روز پنجشنبه با نمایندگان آمازون. چرا آمازون؟ احتمالا اهمیتش به خاطر سرورهای فوق‌العاده قوی ابریه که خیلی از سرویس‌های دیگه، حتی مثلا همین توییتر و ایکس و اینها ازش استفاده میکنن. آلفابت یعنی همون گوگل، مایکروسافت و کلودفلر جلسه برگزار کرده. رویترز میگه که استفاده از این ابزارها در کشورهای مانند ایران، روسیه و میانمار یا برمه که دولت‌هاشون سانسور شدیدی بر اینترنت اعمال میکنه افزایش یافته. رئیس صندوق تکنولوژی آزاد، یه جایی توی آمریکا ظاهراً، که لارا کانینگهام رئیسشه، گفته که پیشنهاد اینه که شرکت‌های بزرگ تکنولوژی پهنای باند سرورها رو با تخفیف یا به طور سوبسیدی ارائه کنند تا پاسخگوی نیاز درخواست‌های VPN هایی که این صندوق های تأمین مالی میکنه باشن. به گفته او در سالهای اخیر درخواست VPN به خصوص در کشورهای مانند ایران و روسیه رشد انفجاری داشت که خب غیب گفته. اون گفته که در یک دهه اخیر به طور معمول پوشش 9 میلیون VPN در ماه انجام میشه، اما اکنون این رقم 4 برابر شده. با این افزایش تقاضا در کشورهای مثل ایران موجب شده که تأمین VPN با مشکلاتی مواجه بشه. اون میگه در حال حاضر 46 میلیون نفر از VPN های تحت حمایتشون استفاده میکنن و پوشش این تقاضا از در واقع هزینه زیادی داره. میگه میخوایم این افزایش تقاضا رو پوشش بدیم و از این شرکت ها کمک میخواد. حالا از طرف دیگه بحث استارلینک دوباره خیلی داغ شده. متعلق به اسپیس ایکس، یکی از شرکت های ایلان ماسک. نقشه دیروز خیلی پخش شد، یعنی چند نقشه که خب نشون میداد که پراکندگی استفاده از استارلینک در ایران خیلی زیاد شده. شواهد زیادی هم کاربرها اومدن نوشتن دربارش که آره افرادی رو میشناسن که در ایران استفاده میکنن. حتی مثلا دیدم که آقایی به اسم حسین سارمی که خبرنگار یکی از نشریات خبرگزاری های اصولگرا هم هست، او هم حتی اومده بود و این موضوع رو نوشته بود. از طرف دیگه عادل طالبی که از فعالان اکوسیستم کارآفرینی که در خارج از ایران هست هم از شواهد خودش نوشته بود و اینکه حالا نقشه قابل استنادی یا نیست و کنار گذاشته بودن و گفته بودن که خیلی شرکت ها به سمتش رفتن و خب کاربرهایی که هزینه های بیشتری حاضرن بدن سمتش رفتن و مجتمع های مسکونی هم همینطور، چون برای شرکت ها خیلی سنگین نیست هزینه پرداخت کردنش. $100 حالا کنار گذاشتن واسه این کار، حالا حقوق یک کارمنده دیگه. و مجتمع های مسکونی هم خب مثلا یه ممکنه 50 تا 100 تا
واحدن و این تخص کردن هزینهش، شیر کردن حالا بین واحدهای مختلف با توجه به اینترنتی که به دستشون میاد و تقریبا هم اینترنت با ثباتیه و اگرچه از اینترنت جهانی سرعت پایینتری داره این تکنولوژی هنوز، اما از اینترنت های معمول در ایران سرعتش خیلی بالاتره. خب مورد بررسی قرار گرفته. عده دیگه ای هم مثل وحید آنلاین و بهمن دارالشفایی و این افراد خب بالور دادن بیشتر روی اینکه این نقشه جعلیه. البته نقشه جعلی نیست، مربوط به یک سایتی که با خود اظهاری در واقع فراهم میشه و میشه دید که در کجای جهان چه افرادی دارن از استارلینک استفاده میکنن و ممکنه کاملا معتبر نباشه، ولی در واقع معتبرترین نقشه که در این زمینه وجود داره فعلا، حالا با همه نواقصش، چون هیچ کس خب اینکه آدرس دقیقشون رو بیان بدن توش که به هر حال منطقی نیست، ولی فعلا تنها استنادی که وجود داره همین نقش است. باز هم بحث استارلینک و فیلترینگ و اینها طبق معمول همه روزه بر اساس این اخبار داغ بوده. اما بریم سراغ سریال های ترکی. نه دست نگه دارید، منظورم سریال های ترکیه بر اساس باورهای عموم نیست. یک ماجرایی هست، سریال های ترکی رو فصل جدیدش داره شروع میشه همین روزها. فصل جدید یعنی 3 تا فصل داریم تقریبا در پخش صنعت سرگرمی و هنر ترکیه که بخشیش روی شبکه‌های جم و شبکه‌های داخلی و اینها پخش میشه، روی همون فیلمو و اماوا و فیلم نت و اینها هم عرضه میشه. بخشی حالا سانسور نشده ترش روی جم ارائه میشه و حالا یه مقدارش روی ام بی سی پرشیا و باز اینا رو بذاریم کنار. یک صنعت سرگرمیه، به شکل یک بورس عمل میکنه. اینجوری که شما هر وقت سریال ترکی پخش میشه که هر شب پخش سریال هست چند تا در شب، حوالی ساعت 8 شب 8 و نیم شب شروع میشه به وقت ترکیه و سریال تا 12 شب طول میکشه. سریال که تا 12 شب طول میکشه تا 12 و نیم شب، معمولا 1 ساعت و 50 دقیقه تا 2 ساعت و 20 دقیقه زمانشونه. بسته به اینکه کدوم شبکه پخش میشه اینا رقابت میکنن با هم و هر روز صبحش ساعت 10 صبح تقریبا به وقت ترکیه ریتینگ اون توسط یک مؤسسه به اسم آرتورک تعیین میشه. این ریتینگ تاثیر میذاره رو قیمت آگهی ها، روی میزان تداوم سریال، اینکه کی قطع بشه کی نشه. و دقیقا مثل یک لیگ فوتباله که شما فرض کنید که اگر یک تیم نتیجه خوبی نمیگیره، یهو یک بازیگر میتونه بخره، بازیکن میتونه بخره اونجا اینجا بازیگر بخره و وارد سریال بکنه و سریال رو بالا بکشه یا زمین بزنه و قطع بشه. حالا هر شبکه‌ای هم یک اصولی داره، یکی آخر فصل تمومشون میکنه اگه موفق نبودن، یکی 5 قسمت بعد، بعضی هم هستن که اونقدر سرمایه مالیشون قوی نیست و همونجا درجا میزنن سریال رو قطع میکنن. حالا یک اکوسیستمی پشت اینها را میفته، اکوسیستمی که مرتبط با لباسه، مرتبط با رسانه هاست، مرتبط با دکوراسیونه، مرتبط با تبلیغات و مشهور به پروداکت پلیسمنت، یعنی محصولاتی که توی این سریال ها عرضه میشه و خیلی چیزهای دیگه. فصل جدیدش داره شروع میشه و همین دیشب اولین قسمت از یکی از سریال های مهم این فصل شروع شد. بعضی از سریال ها از فصل قبل باقی موندن. فصل قبل که میگم یعنی قبل از تابستون، تو فصلی که منتهی میشد به مثلا تیر ماه یا خرداد ماه و حالا بعد از استراحت با تغییراتی فصل جدیدشون شروع میشه. ایده من اینه که توی این برنامه بیایم، اگر شما موافق هستید، این صنعت رو به صورت روزانه، هفتگی حالا یا در هفته چند بار با هم پیگیری کنیم، به این شکل که بیام و اخبار سریال ها، انتشارشون یا حتی خلاصه ای از اونها رو میتونم به صورت خیلی گذرا توی برنامه ها اواخر برنامه بذارم و با همون امکان فصل بندی، اگر دوست نداشتید از روش بپرید، اگر دوست داشتید بیاین روی اون و از به خبرهای دیگه بپرین و این بخش رو پیگیری کنید. امکان اینکه به لحاظ زمانی اینکه خود ریتینگ ها رو بیام فقط آمار دقیقش رو بدم کامل بگم توی فایل ویدئویی خیلی نیست، مگر اینکه حالا تحلیل اونها رو بخوایم بیاریم. به خاطر همین توی توییتر و اینستاگرام هم میشه، ولی بیشتر توی تلگرام و از همه سریعتر توی توییتر
میشه اینها رو به صورت منظم هر روز به صورت جدول ها اخبارش رو اینها بیارم بگم، اخبار خودشون هم، اخبار ریز این سریال ها رو هم به اطلاعتون برسونم و بررسیشون و نکاتشون، حواشیشون، اینها رو بیاریم تو برنامه ویدئویی صبح به صبح با هم دیگه مرور کنیم، مثل سریال های ایرانی که میکنیم، مثل سریال ها و سرگرمی های خارجی مغرب زمین تر، آمریکا و اروپا که انجام میدیم و حالا امیدوارم بهتر و بیشترش هم بکنیم. این ترند های مربوط به سریال های ترکی و این صنعت هم پیگیری کنیم. برام بنویسید نظرتون چیه. و اینکه خب وقتی دیشب پخش شده همین سریال جدید، من تا ساعت دیگه توی توییتر حتما و تلگرام ریتینگش رو قرار میدم و این روند رو شروع میکنیم با فصل جدید و فصل جدید رو با هم پیش میبریم و مرور میکنیم و ریکپ میکنیم. نظرتون خیلی برام در زمین مهم. اما خبر چیه؟ روز پخش اولین قسمت سریال کوتوکان بود دیشب. این سریال داستان کارتال، یک افسر سابق پلیس رو روایت میکنه که در حین کار به عنوان رئیس امنیت، رئیس سکیوریتی در واقع، توی یک کلوپ شبانه درگیر با یک گروه مافیایی خطرناک میشه. بعد از بازگشت و زندگی با فرزنداش که سالها دور از اون زندگی کردند، کارتال تلاش میکنه تا از چنگال مافیا فرار کنه و در عین حال با چالش پدر شدن هم برای فرزندانش روبرو بشه. به زودی مسیر کارتال با نازان، دختر رئیس مافیا که منتظر آزادی نامزدش از زندانه، تلاقی میکنه. با وجود تمام خطرات، مرگ‌ها و خیانت‌ها، این دو با هم تلاش میکنند تا در کنار هم بایستند و در این لانه گرگ‌ها به قول معروف زنده بمونند، در حالی که با وجود تمام مشکلات عشق ورزیدن و عاشق شدن رو هم یاد میگیرن. سریال مافیایی عاشقانه قاعدتا اینجور که توضیح داده شده و خب من سعی میکنم اسپویل نکنم تو این برنامه تا نظر شما رو بدونم که آیا خلاصه سریال ها رو میخواین تعریف کنم، نمیخواین تعریف کنم یا چی کار کنم. اما یک خبر دیگه هم هست، سریال کیزیلجیک شربتی که از فصل قبل اومده، فصل جدید خودش رو قراره شروع کنه. سریال شربت زغال‌اخته است. خیلی هم تماشاش برای ما ایرانی ها با توجه به اینکه کشمکش های بین خانواده های محافظه کار به قول ترک ها و حالا وجود که ما به عنوان خانواده های سنتی تر میشناسیم و خانواده های مدرن و همه اینها رو روایت میکنه. توی ویدیوهای بعدی میتونم روزهای بعد بیشتر و ریزتر دربارشون باهاتون صحبت کنم. اما از 13 سپتامبر قراره، یعنی یک هفته دیگه، پخشش شروع بشه و حالا عکس ها و ویدیو و تیزر و این چیزهاش داره یواش یواش میاد که سرنخ داستان هم لو نره. اما آخرین خبر امروز از ایران و ترکیه بیایم بیرون، بریم سراغ آمریکا و کشورهای غربی. بر اساس اطلاعات جمع‌آوری شده از پست های مختلف توی ایکس، میشه فهمید که تا 6 سپتامبر 2024 آهنگ خیلی مشهور و محبوب Die With A Smile از لیدی گاگا و برونو مارس یک عملکرد خیلی خوبی توی اسپاتیفای پیدا کرده. این آهنگ به جایگاه شماره 1 در جدول جهانی اسپاتیفای رسیده و رکورد روزانه جدیدی رو با 11.5 میلیون استریم پخش در واقع ثبت کرده برای خودش و تا تاریخ 4 سپتامبر، یعنی 3 روز پیش، هم برای 11 روز متوالی در صدر آهنگ ها قرار داشته. این آهنگ چندمین بار هستش که به رتبه اول اسپاتیفای جهانی دست یافته. تعدادش هم از 9.4 میلیون استریم در زمانی که اولین بار رسیده بود به رتبه 1 تا الان همینجور داره بیشتر میشه. فقط هم مال اسپاتیفای نیست، چک کردم دیدم که توی مثلا بیلبورد گلوبال هم رتبه اول رو داره و جاهای مختلف هم رتبه‌هاش همش بالاست. این دومین همکاری لیدی گاگاست که در اسپاتیفای جهانی به شماره 1 میرسه. آهنگ قبلیش رین آن می بوده که قبلا عرضه شده و به این رکورد واقعا عجیب و غریب و بی همتا دست پیدا کرده. دیروز هم درباره آهنگای سابرینا کارپنتر صحبت کردیم که میتونید کلیک کنید برید ویدیو دیروز رو ببینید، ولی بقیه ویدیوها رو اگه دوست داشتید نگاه نکنید، فقط اون بخش مربوط به اون رو از میان فصل ها انتخاب کنید. من دنبال اینم که لینک مستقیم به یک بخشی از یوتیوب رو هم پیدا کنم. هنوز یاد نگرفتم چجوری این کار. اگر بلدین برام توی کامنت ها بذارید و اگر نه که باید برم سرچ کنم امروز ببینم یاد میگیرم یا نه.
ممنون از اینکه روز شنبهتون رو بخشیش رو با برنامه من گذروندین. من نیما افشارداری سعی میکنم اخبار و وقایع روز رو با نگاه خودم، با نگاه شخصی که خودم دنبال میکنم و یک مقداری با دغدغه ایرانگرایی دنبال کنم و هر روز حد اکثر تا 8 صبح به اطلاع شما برسونم. تا ویدیوی بعدی فردا، خدا نگهدار.